سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 20 از شاهنامه فردوسی. خب رسیدیم به قسمت 20 از تحلیل و تفسیر شاهنامه فردوسی. اگر 19 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید، خالی از لطف نیست. بیشتر آشنا میشید با این منظومه ادبی تاثیرگذار یعنی شاهنامه فردوسی و پیشنهاد میکنم از این نقطه بعد با قلم و کاغذ بنشینید، به تماشای پست ها و نوت برداری بکنید مسائل مهم رو از روش، چون فردوسی به خوبی به شما از این نقطه به بعد نشون میده که تاریخ چگونه در حال تکرار شدن است. شاید از این نقطه به بعد بهتر متوجه بشید که چرا به او حکیم طوس میگن، چرا او لقب سنگین و وزین حکیم رو یدک میکشه. از این جهت که حقیقتا جذابه، نمیتونم براتون تفسیر بکنم. بریم سراغ خوانشش تا بهتر متوجه بشیم. اما چه اتفاقاتی از گذشته تا به امروز افتاد؟ طبق معمول هر پست سنت شکنی نمی کنم و خلاصه ای از کل شاهنامه رو و این سیری که طی شد تا به این نقطه برسیم رو میگم که ملکه ذهنتون بشه. فردوسی پس از سرآغاز شاهنامه رو با سرودن پادشاهی کیومرث شروع کرد. پادشاهی کیومرث 30 سال به طول انجامید. پس از او باید این پرچم به دست فرزندش میافتاد یعنی سیامک، اما این گونه نشد چون سیامک به دست خرورای دیو کشته شده بود. بنابراین سریر سلطنت و تخت پادشاهی میرسه به نوه کیومرث یعنی هوشنگ که او هم پادشاهیش 40 سال به طول میانجامه. پس از او میرسه به فرزند هوشنگ یعنی طهمورث که پادشاهی او هم 30 سال به طول میانجامه و پس از طهمورث میرسه به جمشید فرزند او که پادشاهیش 700 سال طول میکشه. و در این قسمت متوجه میشید فردوسی به شما میگه، این رو میفهمونه، آب هم اگر یک نقطه راکد بمونه فاسد میشه، چه برسه به یک حاکم که قدرت رو در ید داره. در دوره جمشید که فکر میکنم چند صد سالش رو با هم گذروندیم، 700 سال هست دیگه، در 3 پست گذشته فکر میکنم رسیدیم به این نقطه که چه خدماتی ارائه داده بود. دیگه تقریبا هر خدمتی که میشد به بشر اون زمان بکنه، البته اساطیری، کرده. ساخت ابزارالات جنگی، زره، کلاهخود، جوشن 50 سال اینجوری طول کشید. کتان و ابریشم رو وارد صنعت در حقیقت پوشاک کرد. پس از اون دوخت و دوز این پارچه رو به مردم یاد داد. 50 سال هم درگیر این بود. 50 سال رو هم صرف دسته‌بندی مردم کرد. مردم رو به چند دسته، 4 دسته تقسیم کرد. کاتوزیان یعنی همون موبدان و عابدان بودن که اینها رو، پرهیزگارانی که اهل دعا و نیایش بودن، اینها رو گرفت، جدا کرد از بین جمعیت، بردشون گذاشتشون داخل کوه. پس از اون نیساریان بودند که خب ارتشیان و سپاهیان پادشاه بودند و معتقد بود تخت سلطنت به واسطه این نیساریان هست که قوا داره و سفت و محکم هست. بعد از اون بسودی ها بودند. بسودی ها همون برزگران یا دهقانان بودند، دستشون به دهنشون میرسید، خودشون کاشت داشت و برداشت میکردن، همه امورات خودشون رو خودشون انجام میدادن، زفت و رفت امورشون دست خودشون بود. و پس از اون اهتوخشی گروه بعدی بود که کارگر بودند، در حقیقت کار یدی میکردن، قدرتمند بودند، پیشه‌ور بودند و خب همیشه روانشون پر از اندیشه بود. نشون به شما داد که در همان زمان هم اهتوخشی ها یا کارگران قشر فرودست جامعه بودند و از همین جهت همیشه ذهنشون پر از اندیشه بود. 50 سال هم این گونه گذشت و خب هر کدوم اینها رو دسته‌بندی کرد، کاری کرد که جایگاهشون رو بدونن، درآمدشون معلوم باشه، طبقه اجتماعیشون معلوم باشه. و پس از اون به دیوان دستور داد که آب رو با خاک قاطی بکنن و گل درست شد. از اون گل خشت درست کرد و بعد شروع کرد به ساخت و ساز. به سنگ و به گچ دیوار کرد. نخست از برش هندسی کار کرد. شروع کرد ساختمان ساختن. گرمابه هموم ساخت. کاخهای بلند ساخت. پس از اون رفت سراغ سنگها و معادن. یاقوت رو به دست آورد. چند تا گوهر گرانبها، طلا و نقره به دست آورد از معادن. و پس از اون عطرهای خوب برای مردم تهیه کرد، بوهای خوب رو براشون آشکار کرد. و خب
اینگونه که به نظر میرسه همه کار کرد. پس از اون دیگه کشتی ساخت، با کشتی شروع کرد دریاها رو در نوردیدن، از این کشور به اون کشور رفت و پس از اون دیگه به نقطه‌ای رسید که پا رو از اینها فراتر گذاشت. هر آنچه میشد انجام داد و یک تختی درست کرد که دیوها هر موقعی میخواستن این تخت پادشاهی رو بلند میکردن و به آسمان میبردن. و خب عملاً جمشید حقیقتاً درخشان بوده تا اینجایی که شاهنامه برای ما توضیح داده. به نقطه‌ای میرسه که این تخت رو بلند میکنه، دیو تخت پادشاهی جمشید رو به همراه او تا آسمان میبره. این تابش نور خورشید و این تلالوش روی تاج او باعث درخشندگی میشه. شید رو یعنی صفت درخشان رو به جم اضافه میکنن و من بعد به اون میگن جمشید. اون روز رو جشن میگیرن، بر سر او گوهر میریزن و اسم اون روز میشه نوروز که دیگه مفصلا در قسمت قبلی راجع به صحبت کردیم. و حالا میرسیم به پس از این و دوران افول جمشید که افول ناپذیر به نظر میرسه. براتون ابیات رو میخونم و بعد یک به یک تحلیلش میکنیم. چون این سال 300 همی رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. ز رنج و ز بدشان نبد آگهی، میان بسته دیوان به سان رهی. به فرمان مردم نهاده دو گوش، ز رامش جهان پر ز آوای نوش. چون این تا برآمد بر این سالیان، همی تافت از فر شاه کیان. جهان سر به سر گشته او را رهی، نشسته جهاندار با فرهی. یکایک به تخت مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن را ندید. درگیر خودپسندی شد. منی کرد آن شاه یزدان شناس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. چون این گفت با سال خورده مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. هنر در جهان از من آمد پدید، چون من نامور تخت شاهی ندید. جهان را به خوبی من آراستم، چنان است گیتی کجا خواستم. خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم و شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاست. همه موبدان سرفکنده نگون، چرا کس نیارست گفتن نه چون. چو این گفته شد فر یزدان از اوی، بگشت و جهان گشت پر گفتگوی. هنر چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. چه گفتان سخنگوی با ترس و هوش، چو خسرو شدی بندگی را بکوش. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دلش اندر آید ز هر سو هراس. به جمشید بر تیرگون گشت روز، همی کاست آن فر گیتی فروز. یکی مرد بودن در آن روزگار، ز دشت سواران نیزه گذار. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، ز ترس جهاندار با باد سرد. که مرداس نام گرانمایه بود، به داد و دهش برترین پایه بود. مرو را ز دوشیدنی 4 پای، ز هر 1000 آمدندی به جای. همان گاو دوشا به فرمان بری، همان تازی اسب گزیده مری. بز و شیرور میش را همچنین، به دوشندگان داده بود پاک دین. به شیران کسی را که بودی نیاز، بدان خواسته دست بردی فراز. پسر بود مر این پاک دین را یکی، کش از مهر بهره نبود اندکی. جهانجوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. همه بیور اسپش همی خواندند، چون این نام بر پهلوی راندند. کجا بیور از پهلوانی شمار، بود بر زبان دری 10,000. ز اسپان تازی به زرین ستام، ورا بود بیور که بردند نام. شب و روز بودی 2 بهره به زین، ز راه بزرگی نه از راه کین. بریم برگردیم تحلیلش کنیم.
خب فکر می‌کنم متوجه شده باشید که 31 بیت رو براتون خوندم. تحلیل و تفسیرش ممکن طولانی بشه، اصلاً حاشیه نمیرم. بپردازیم به اصل موضوع. رسیدیم به بیت 57. میگه چون این سال 300 همی رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. این کار رفتن یعنی ادامه یافتن، سپری شدن. اشاره میکنه به این که جمشید از یزدان میخواد و به این فر و به این قدرت و شکوه رسیده بود که وقتی از یزدان میخواست این اتفاق میافتاد. جانوران و مردمان رو بیمرگ کرده بود، آب و گیاهان رو نخشکیدنی و خوراک‌ها رو نکاستنی کرده بود حقیقتا. و خب این که میگه 300 سال همین گونه ادامه پیدا کرد پس از اون جشن نوروز و در حقیقت تختی که به آسمان رفته بود، 300 سال دیگه هم همینجوری ادامه پیدا کرد. بنابراین حالا جلوتر میگم در بندهشت اومده که جمع تا زمانی که این فر شاهی ازش جدا شد 616 سال بود که پادشاه بود و خب 100 سال پس از این هم درگیر گریز بود، داشت از ضحاک در میرفت. بنابراین حدود 716 سال در بندهشت ذکر شده پادشاهی او. میگه 300 سال هم این گونه گذشت. در آن دوران مردمان مرگی رو نمیچشیدن، اصلا مرگ و نیستی و تباهی کلن راهی نداشت به اون دوران 300 ساله. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان به سان رهی. آگهی یعنی خبر و اطلاع و بد هم اینجا یعنی بدی، بدکاری و ستم، همه چیز خوب و خوش بود. میان بسته هم که بارها عرض کردم همون کمر بسته هست، یعنی آماده و مهیا، کسی که عزم کاری رو کرده. میگه آدمیان کلن از سختی و ستم بیخبر بودن. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان به سان رهی. و دیوها در برابر انسانها مثل بنده ها به خدمتگزاری و فرمانبری ایستاده بودن و منتظر بودن. همونطور که عرض کردم قبلا هم جمشید بر دیوها چیره بود. در بیت 59 و 60 میگه به فرمان مردم نهاده دو گوش، ز رامش جهان پر ز آواز نوش. گوش نهادن که یعنی اطاعت محض کردن. داره راجع به اون دیوها صحبت میکنه که به خدمتگزاری ایستاده بودن. رامش هم که یعنی شادی و خوشی و طرب و رقص و سرور و خوشگذرانی. نوش هم یعنی گوارآباد، مخفف انوشه هست. اگر دقیق ببینیدش همون نوش جان هست. هنوز هم ما این رو داریم. هنگام باده نوشی وقتی کسی باده می نوشه بهش میگن نوش، از همینجا اومده، یعنی گوارآباد. و بخوایم بررسی بکنیم همین کلمه انوشه رو در اوستا از ان به اضافه اوشا اومده. این ان به معنای پیشوند نفی هست و اوشه یا اوشه به معنای مرگ هست که در کل به معنای بیمرگ کننده و روح بخش و زندگی بخش هست. نامیرا، وقتی کسی باده می نوشه بهش میگن نوشت، یعنی این شراب برای تو روح بخش و زندگی بخش هست. بگذاریم. میگه دیوها در اجرای دستور این آدمیان مطیع و فرمان بردار بودن دیگه. به فرمان مردم نهاده دو گوش. ز رامش جهان پر ز آواز نوش. و جهان از فرط خوشگذرونی مردم و کامرانی مردم پر از صدای نوش شنیدن بود. یعنی مردم جام می رو بالا میکشیدن، رقص و سرور میکردن، همه چیز خوب بود و جهان پر شده بود از شنیدن آوای نوش که مردم به هم میگفتن نوش و این شادی بر همه مردم گوارا بود. چون این تا برآمد بر این سالیان، همی تافت از فر شاه کیان. تافتن یعنی اینجا تابیدن، پرتو افکندن. میگه اینجوری این سالیان بدون مرگ و بیماری و بدون گرما و سرما و بدون خشکی و خشکسالی سپری شد، در حالی که شاه شاهان، این شاه کیان، به خاطر برخورداری از این فر شاهی و این لطفی که ایزد به او داشت میدرخشید با این فر. در بیت 61 و 62 میگه جهان سر به سر گشته او را رهی، نشسته جهاندار با فرهی. با فرهی یعنی با شکوه. میگه این شاه همین گونه شکوهمندانه بر تخت نشسته بود، فرمان روایی میکرد. جهان هم سراسر بنده او شده بود. یکایک به تخت مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن را ندید. مهی یعنی بزرگی و سروری و شاهی. تخت مهی هم که اینجا یعنی جایگاه بزرگی، مجازاً همون پادشاهی هست. دم و دستگاه پادشاهی و شکوه و جلال و شوکت فرمان روایی است. میگه
زمانی که از این نقطه به بعد به جایگاه بزرگی و این دم و دستگاه سلطنت خودش و این شکوه شاهنشاهی خودش نگاه کرد، یه لحظه قره شد، یه لحظه غرور گرفتش، یه لحظه بادی به قبقب انداخت و احساس کرد که کسی رو تو جهان به بزرگی خودش نمیبینه. چقدر زیباست این. یعنی کاملا هم منطقی هست. شما وقتی قدرت و ثروت و مال و مکنت و همه چیز رو در یک نقطه جمع میکنی، در انتها به همین نقطه میرسه. ذات بشر هست، ذات انسان هست. منی کرد آن شاه یزدان سپاس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. منی کردن اینجا یعنی خودبینی، تکبر، غرور. دیگه به خودپرستی رسید، دیگه همه چیز از خودش میدید. من همه کار کردم و اون دم و دستگاه سلطنت من و همه مردم هم که بنده من شدن و دیگه اصلا من ته ماجرام دیگه، من به انتها رسیدم، انتهای قدرت و شوکت و جلال و شکوه هستم، بنابراین میرسه به سرپیچی. ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. پیچیدن اینجا یعنی سرپیچی کردن، سرباز زدن. ناسپاس هم یعنی ناشکر، حق ناشناس. میگه اون شاه خداشناس منی کرد آن شاه یزدان شناس. یزدان شناس بود. پس از این غرور ورزید و از اطاعت ایزد سرپیچی کرد و در حقیقت سپاس او رو به جای نیاورد و حق ناشناسی کرد. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. گرانمایگان یعنی بلند پایگان، عالی مقامان، والا مرتبه ها اطراف خودش در دربار پادشاهی. چه مایه هم یعنی چقدر زیاد، چه بسیار، چقدر تعجب آور. میگه این بلند پایگان سپاهش رو، همون نیساریانش رو فرا خوند و سخنان شگفت آور عجیب و غریبی رو براشون گفت. حالا چیا گفت؟ اینا که عرض میکنم. در بیت 65 میگه چنین گفت با سال خورده مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. جهان اینجا خود در معنای اولش که همین جهان هست که به نظر شما میاد، اما مجازاً منظورش فرمانروا و پادشاهیه. پادشاه جهان، صاحب جهان. یعنی بزرگان نگاه کرد که معمولاً کهنسال هم شده بودن دیگه، با تجربه بودن، گفت من بجز خودم کسی رو سرور و پادشاه جهان نمیشناسم. یعنی اساساً این معنای اوله. معنای دقیق تر اینه که من کلاً بجز خودم جهان رو متعلق به کسی نمیدونم، همش مال منه. هنر در جهان از من آمد پدید، چون من نامور تخت شاهی ندید. پیشه و دانش در جهان همش به دست من به وجود اومده بود. این تخت سلطنت اصلا شاهی به بلند آوازگی من به خودش ندیده. در بیت 67 و 68 ادامه میده جهان را به خوبی من آراستم. یادش رفته بود که این فر را از ایزد داشت. چنان است گیتی کجا خواستم. این آراستن یعنی آباد کردن و آباد ساختن. میگه من دنیا رو این شکلی آباد کردم و گیتی اونجوری شده، این جهان رو اون شکلی شکل دادم که من خودم آرزوشو داشتم. جهان تحقق خاص و آرزوهای من، این چیزی که دارید میبینید. خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. حالا اینا رو داره به کی میگه؟ به والا مقامان دربار خودش داره اینها رو میگه. کام یعنی رفاه، خوشی، ناز و نعمت و کام روایی. میگه به خاطر کوشش منه که شما خورد و خوراک دارید، آسایش و آرامش دارید. این جامعه، این لباسی که به تنتون دارید و این ناز و نعمتی که توش دارید بزرگ میشید به یمن وجود بنده است. ناز و نعمت شما و این رشد شما هم سبب سازش منم. دیگه ببین تا کجا میرسه. بزرگی و دیهیم و شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاست. سروری و تاج و پادشاهی و این در حقیقت تصاحب جهان، کل این جهان متعلق به منه. چه کسی میتونه ادعا بکنه که فردی جز من شاه جهانه و صاحب جهانه؟ همه موبدان سرفکنده نگون، چرا کس نیارست گفتن نچون. نگون فکندن یا نگون فگندن به معنای به زیر انداختن و خم کردن سر هست. این چون و چرا گفتن هم کنایه از اعتراض کردن دیگه. برای همین میگن فلان چیز رو بی چون و چرا باید بپذیری، یعنی بدون اعتراض باید بپذیری. جدل نداره. چرا کس نیارست گفتن نچون، این چون انتهایی و چرای ابتدایی اشاره به همین میگه. همه موبدان که اونا جاشون رو گشته بود در کوه و عابد بودن
نیایش خدا رو میکردن، همه اینا سرافکنده شده بودن، سرشون رو به زیر انداخته بودن که این چرا یادش رفته هر چی داره رو از فر ایزدی داره، این رو ایزد بهش داده، فر شاهی، فر کیانی، اینها رو همه رو از ایزد داره، چرا اینجوری شد؟ سرشون انداخته بودن به زیر و کسی اصلا توان و یارای چون و چرا کردن نداشت بهش. دیگه به نقطه رسیده بود که صاحب همه چیز میدید خودش رو دیگه، قدرت هم در او جمع شده بود و کسی نمیتونست بهش حرف بزنه که. تاریخ در حال تکراره. در بیت 71 و 72 میگه چون این گفته شد فر یزدان از اوی، بگشت و جهان گشت پر گفتگوی. گشتن اینجا به معنی گشت و گذار کردن نیست. گشتن یعنی برگشتن، دیگرگون شدن، در حقیقت دور شدن، جدا شدن. گفتگوی هم اینجا یعنی قوقا، مشاجره، ستیز، جدال. در منابع پهلوی اومده این موضوع که جمشید رفت به راه دیوان و خلقت آب و زمین و گیاه و خورشید و ماه و کلا ستاره و آسمان و گوسفند و انسان و همه مخلوقات رو به دروغ به خودش نسبت میداد. یعنی دیگه اصلا در متون پهلوی ما رسیده بود به یه همچین جایی که در نتیجه فر شاهی ازش جدا شد و تنش هم افتاد به دست دیوها. این در متون پهلوی هست. بگذاریم. میگه زمانی که این سخنها رو برای بزرگان سپاه خودش و بزرگان دربار خودش شروع کرد، این نطق رو ایراد کردن، این صحبت‌ها رو بیان کردن، فر ایزدی ازش جدا شد و در پی آن جهان پر از نابسامانی و جنجال شد. اینجا نشون میده که از کجا به اینجا رسید. هنر چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. پیوستن به معنای پیش آوردن و آغاز کردن هست. برای اینکه بهتر بفهمید کل عبارت رو باید معنی بکنیم. هنر پیوستن با کسی کنایه از اظهار توانایی و کفایت کردن، اظهار قدرت کردن و ارزندام کردن و هنرنمایی کردنه. میگه هنر چون به پیوست با کردگار، میخواد به شما بگه شما یه لحظه سرتو بگیری بالا، سینت رو ستبر بکنی جلوی ایزد، شروع بکنی جلوی یزدان به هنرنمایی کردن و قدرت نمایی کردن، نتیجهش همین میشه، شکست اندر آورد و برگشت کار. بخوای با آفریدگارت هنرنمایی و قدرت نمایی بکنی، ناکام میمونی و بدبختی بهت رونما میشه. چه گفتن سخنگوی با ترس و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. بیت 73 هست. با ترس اینجا یعنی خدا ترس، پرهیزگار. و چه گفتن سخنگوی با ترس و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. بندگی هم یعنی عبادت، طاعت، در حقیقت اطاعت. اون یه سخنی از یک بزرگی نقل میکنه، میگه اون سخنگوی پارسا و خردمند چقدر خوب گفت که تو هر موقع فرمان روایی رسیدی در فرمانبری و اطاعت از ایزد و یزدان خودت کوشا باش. به اون نقطه نرس که خودتو بذاری جای اون و هنرنمایی بکنی، فکر بکنی همه خلقت از آن توه. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دل شندر آید ز هر سو هراس. هراس ترس، بیم هست، مجازاً ناامنی و آشفتگی. که هر کسی قدر نشناس باشه نسبت به یزدان، در انتها ناامنی و پریشانی از هر طرف به سوش رخنه میکنه بالاخره. و میرسیم به بیت 75 که به شما نشون میده افول جمشید کم کم داره کامل میشه. میگه به جمشید بر تیرگون گشت روز، همی کاست آن فر گیتی فروز. گیتی فروز یعنی روشنی بخشنده به جهان. میگه دیگه یواش یواش پریشان روزگار شد، جمشید نگون بخت شد و این فر شاهی ازش جدا شد. همون فر شاهی که باعث شده بود به واسطه اون جهان از نور این پادشاه روشن بشه و بهش میگفتن جمشید، جم درخشان. میرسیم به بیت 76 که اغراق نمی کنم اگر بگم یکی از مهمترین شخصیت‌های شاهنامه از این نقطه به بعد وارد شاهنامه میشه. ضحاک که هم اسمش رو شنیدید، یا همون اژیدهاک در اوستا، عربزاده هست. یکی از پرعمرترین شخصیت‌های اساطیری ما هست در متون پهلوی. او تا پایان جهان زنده خواهد بود، حالا میرسیم بهش. و
حالا کمی جلوتر در این قسمت نه در قسمت‌های بعدی نشونتون میده فردوسی که او چگونه به قدرت میرسه و زمانی که بفهمید او چگونه به قدرت میرسه و جمشید رو میکشه و بر تخت پادشاهی میشینه و حالا هم پایین نمیاد، بهتر متوجه میشید حقیقتاً تاریخ چگونه در حال تکرار هست دائما. یکی مرد بود اندر آن روزگار، ز دشت سواران نیزه گذار. این تایتل این بخش هم هست گفتار اندر داستان مرداس پدر ضحاک. میخواد نشون به شما بده که ضحاک اصل و نسبش از کجا هست. میگه یک مردی بود اندر آن روزگار، ز دشت سواران نیزه گذار. سواران یعنی راکب، برنده اسب، کسی که سوار بر اسب هست، سوارکار هست. نیزه گذار هم یعنی نیزه انداز که صفت در حقیقت عرب‌ها و تازیان بود. به این لقب معروف بودن مجازاً عرب‌ها. این دشت سواران نیزه گذار هم مجازاً همون سرزمین تازیان و عرب‌ها هست. دشت و بیابان و بادیه بود. این در آن روزگار یک مردی در سرزمین عرب‌ها میزیست که حالا چه شکلی بود؟ گرانمایه، هم شاه و هم نیک مرد، ز ترس جهاندار با باد سرد. این با باد سرد بودن کنایه از نگران و بیمناک بودن و هراسناک بودنه. یعنی همیشه در ترس بود از در حقیقت جهاندار از خدا. میگه اون مرد والاتبار هم شاه عرب‌ها بود، هم انسان نیکوکاری بود، چنان که از فرط خدا ترسی همواره این دمش سرد بود، آه سرد بر لب داشت. یعنی دائما از ارتکاب گناه بیمناک و در حقیقت نگران بود. که این آدم اسمش مرداس هست، پدر ضحاک. که مرداس نام گرانمایه بود، به داد و دهش برترین پایه بود. میگه که نامش مرداس بود و در جایگاه دادیری و بخشندگی جایگاه والایی داشت. در اجرای عدالت و بخشش مال و ثروت به مردم خودش احتمالاً جایگاه خوب و ویژه‌ای داشته. من خیلی به مرداس و ریشه شناسی نامش نمی‌پردازم، اصلا شخصیت مهمی در شاهنامه نیست، صرفاً برای این بیان شده که شما بدونید ضحاک عرب زاده هست. حالا در متون پهلوی هم به این موضوع برمیخورید که او عرب زاده هست، تازی هست، عملاً عرب هست و از سمت مادر میره، از سمت پدر که خب مشخص اسم مرداس رو میاره و از سمت مادری میره و بعد جدش اصل و نسبش میرسه به اهریمن. حالا میپردازیم بهش. مرو راز دوشیدنی چارپای، ز هر یک 1000 آمدندی به جای. داره راجع به پدر ضحاک صحبت میکنه. مرداس دوشیدنی یعنی قابل دوشیدن، شیرده. منظورش این دوشیدنی ها، دوشیدنی چارپای منظورش گاو و گوسفند و شتر این مسائل هست. 1000 هم اینجا اسمش رو آورده، این عدد رو آورده، صرفاً عدد دقیق نیست که بگن 1000 تا داشت، 1000 تا چارپای شیرده داشت. 1000 اینجا نماد کثرت و زیادی و ازدیاد هست. میگه از هر یک از این چارپایان شیرده 1000 رسم برای خودش داشت. چندین هزار در حقیقت چارپای شیرده داشت. همان گاو دوشا به فرمان بری، همان تازی اسب گزیده مری. همان اینجا یعنی همچنین، دوشا هم یعنی دوشیدنی، تمام اینها دوشیدنی بودن. تازی هم که مشخصه، همان تازی اسب گزیده مری. تازی تند تاز و تیز تاز هست. عربی هم بهش میگن اسب تازی و میگن اسب عربی. برای که بهتر هم بدونید ایرانی ها عرب های قبیله تی رو تازی میخوندن یا تازیک بهشون میگفتن، تازیک. و این اطلاق رو بعداً به همه اعراب تعمیم دادن دیگه. اصلا در زبان پهلوی ساسانی این تازیک تبدیل شده بود به عرب کلا. و مری هم از مر میاد به معنای شمار. این مری یعنی چندی، تعدادی. همان گاو دوشا به فرمان بری، همان تازی اسب گزیده مری. یعنی هم گاوهای شیرده رام و بی سرکشی داشت که میشد اینها رو دوشید و هم شمار بسیاری اسب تازی و اسب عربی داشت. بز و شیرور میش را همچنین، به دوشندگان داده بود پاک دین. شیرور هم یعنی شیردهنده، بز شیردهنده. پاک دین هم یعنی دیندار بود، مؤمن بود. میگه بزها و میشهای شیردش رو همین مرداس سپرده بود به دوشندگان شیر
و خب پس از اون در بیت 82 و 83 میگه به شیران کسی را که بودی نیاز، بدان خواسته دست بردی فراز. میگه هر کسی نیازمند شیر بود بتونه این شیر رو از این دوشندگان بگیره. و پسر بود مرین پاکدین را یکی، کش از مهر بهره نبودندکی. بهره یعنی بهر، نصیب، سهم، و در حقیقت اشاره میکنه به این که این مرد یعنی مرداست یک پسری داشت که این بچه این کمترین بهره از مهربانی و نرمدلی نبرده بود. و میرسیم به بیت 84 جایی که ضحاک وارد داستان میشه. جهانجوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. جهانجوی اینجا صفت فاعلی مرکب هست، یعنی خواهان گرفتن جهان، کسی که میخواد جهان رو به تصرف خودش در بیاره. ضحاک رو هم ریشه شناسی بکنیم. ضحاک ما به این اسم میشناسیمش، در اوستا اژیدهاک بیان شده، در متون دیگری اژدهاگ هم بیان شده. حالا من ریشه شناسی میکنم در اوستا اژیدهاک رو. اژی به معنای مار و افعی هست و دهاک به معنای گزنده. سر جمع میشه که مار و افعی گزنده. در بندهش همونطور که عرض کردم خدمتون، اصل و نسب مادری او میرسه به اهریمن و در اوستا هم اژیدهاک که بیان شده ریشه شناسیش کردیم، یک اژدهای سه کله، سه پوزه، سه چشم هست که میخواد جهان رو از مردم تهی بکنه و تا حدودی هم این کار رو انجام میده. بر زمین چیره میشه، اما حالا در آینده بهش میپردازیم که فریدون او رو شکست میده. و نکته مهم اینه که در اوستا از اژیدهاک به نام پادشاه یاد نشده، صرفاً کسی هست که به دنبال تهی کردن جهان از مردم هست. در ادبیات پهلوی اما او یک مردی است تازی، یعنی عرب، که به ایران حمله میکنه، بر جمشید چیره میشه، 1000 سال هم سلطنت میکنه، سرانجام از فریدون شکست میخوره و در کوه دماوند به دست فریدون زندانی میشه و در پایان جهان از بند رها میشه و شروع میکنه به نابودی جهان دوباره، که اون موقع گرشاسپ میاد و او رو از میان بر میداره. حالا میرسیم بهش. در ادبیات پهلوی و فارسی عرض کردم ضحاک پس از سلطنت درازش، بعد از اینکه در دماوند اسیر میشه و آزاد میشه، در واقع عمری پیدا میکنه تا پایان جهان و یکی از پرعمرترین افراد در اساطیر ما هست. خلاصه میگه آن جهانجوی را نام ضحاک بود. این کسی که جویای جهان بود، دلش میخواست جهان رو تصرف کنه، اسمش ضحاک بود. یک مردی بود دلاور، قدرتمند بود، اما بسیار فرومایه و پست بود و نابکار بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. همه بیورسپش همی خواندند، چون این نام بر پهلوی راندند. بیور به معنای 10,000 هست. این بیورسپ میگه همه بیورسپش همی خواندند. بیورسپ یعنی لقب ضحاک بود، به معنای دارنده 10,000 اسب، چون قبل از اینکه پادشاهی برسه 10,000 اسب رو در درگاهش داشت. خلاصه میگه همه بهش میگفتن بیورسپ، یعنی صاحب و مالک 10,000 اسب، و این نام رو از زبان پهلوی گرفته بودن. حالا جلوتر میگه که در پهلوی به چه معنا بوده، خود فردوسی براتون توضیح میده. میگه کجا بیور از پهلوانی شمار، بود بر زبان دری 10,000. پهلوانی یعنی زبان پهلوی، اینجا شمار هم که یعنی عدد. شمار میگیم ولی شمار درستش هست، اگه بتونید اصلاح بکنید در حقیقت محاوره روزانتون. دری هم که میگه بود بر زبان دری 10,000، یه توضیح راجع به دری بدم، مباحثه زیاد هست راجعش. دری به زبان معمول پارسی پس از اسلام گفته میشد، به معنای درباری. زبان معمول در حقیقت دربار ساسانی هم میدونستنش، اما امروزه دری به گویشی در زبان فارسی اطلاق میشه که در میان مردم افغانستان و فارسی زبانان آسیای مرکزی به ویژه تاجیکستان بیشتر متداول هست. در اون سمت در افغانستان بلخ، بخارا، مرو و بدخشان هم هنوز دری صحبت میکنن کاملا. بگذاریم. میگه کجا بیور از پهلوانی شمار. میگه این بیور چون یک نام و یک عدد در زبان پهلوی است، بود بر زبان دری 10,000. معادل 10,000 در زبان پارسی دری هست. ز اسبان تازی به زرین ستام ورا بود بیور،
که بردند نام. 3 تام اینجا یعنی یراقالات اسب، این لگام اسب. میگه ز اسبان تازی اسب عربی. میگه ضحاک 10,000 اسب عربی داشت با لگام‌های زرین، با یراقالات طلایی زرین، و به همین دلیل بود که همچین نامی رو بهش داده بودن. بهش گفته بودن دارنده 10,000 اسب. ورا بود بیور، یعنی او 10,000 تا از این اسب‌ها داشت که بردند نام، که یه همچین لقبی بهش دادن. و در بیت انتهایی که امروز براتون میخونم میگه شب و روز بودی 2 بهره به زین، ز راه بزرگی نه از راه کین. بهره یعنی ربع، 1/4. بنابراین 2 بهره یعنی نیم. شب و روز بودی 2 بهره به زین یعنی نصف شبانه روز، نیمی از شبانه روز رو سوار بر این اسب ها میگذروند. سوار بر اسب بود، ز راه بزرگی نه از راه کین. و این از بزرگی و در حقیقت خصلت جهانداری او نبود، از خصلت جهانجویی او بود، از مسیر غرور و نمایش بزرگی بود، نه برای جنگ و نبرد، چون او خواستار این بود که کل جهان رو در تصرف خودش در بیاره که آورد. این بود قسمت 20 از تفسیر شاهنامه فردوسی. امیدوارم لذت برده باشید. قسمت‌های بعدی رو هم به زودی تقدیم حضورتون خواهم کرد. میرسیم به جاهای جذابی. یواش یواش ضحاک میره به اون سمت که پدر خودش مرداس رو به قتل برسونه. در قسمت بعدی عرض خواهم کرد خدمتتون. نمیگم همش رو که داستان رو لو ندم و کم کم متوجه میشید چرا دائما میگم و دائما خواهم گفت که خواندن شاهنامه بر هر پارسی زبان و بر هر ایرانی واجب هست. بهتر درک میکنید وقتی شاهنامه رو میخونید که چه بر سر این مملکت و فرهنگش و دیدگاهش و جهانبینیش اومده و بهتر درک میکنید جایگاه والای فردوسی رو، صاحب این منظومه رو که حقیقتاً حکیم بود. اگر حکیم توس به اون میگن به این دلیل هست که حکیمانه شاهنامه رو سروده بود و این دوران دوران و تباهی هر قدرتمندی و این ناپایدار بودن جهان رو به خوبی به رخ شما میکشه و باعث میشه بهتر فکر بکنید وقتی این تکرار مکرر تاریخ رو جلوی چشماتون میبینید. بگذاریم. اگر کانال رو سابسکرایب نفرمودید همین الان سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید. عذرخواهی میکنم که هر دفعه بعد هر پست اعلام میکنم چون تایم پست ها طولانی هست ممکنه فراموش بکنید. حتما ویدیو رو لایک بفرمایید و اگر علاقه‌مند به ویدیو بودید کامنت هم برامون بذارید، در حد یک ایموجی هم باشه خوب هست. به ما کمک میکنه از این جهت که باعث میشه اینگیجمنت پست بالا بره، یوتیوب این رو ریکامند بکنه و پیشنهاد بکنه به بقیه افراد، کانال رو بزرگتر میکنه. کانال بزرگتر بشه امکانات ما بیشتر میشه، امکانات ما بیشتر بشه توانمون بیشتر میشه برای آشنا کردن افراد بیشتری با فرهنگ شعر و شعرخوانی که این باعث میشه دستمون برای فرهنگ سازی کمی بازتر باشه و جامعه آماری بزرگتری رو درگیر این موضوع بکنیم. بقیه شبکه‌های اجتماعی ما هم که همیشه لیستش رو بچه‌ها این گوشه برای شما نمایش میدن، لینکش هم در دیسکریپشن در اختیار شما هست. حتما درشون عضو بشید، مخصوصا اینستاگراممون. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری داشتید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید. بسیار به ما کمک خواهد کرد. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.